دوستا و قمای گل سلام. عید نوروز شما مبارک باشه. امروز که است عید نوروز است. در زی هفته که تیر شد قوما خاص طور پر قومایی که از وطن است اونا در مختلف جاهای دنیا از سالگردی بابا مزاریر مناو کرد. بسیار یک خوب روایت است که مطلب یاد از یاد خوری نمونند. هر جایی که هستن استرگلی با مزاریر همیشه کسته یاد بود شر نگانن زندن این مطلب این خوبی است که آذرگوی وطن داره نسبت به آذرگویی که از کویته اوریجن چی است. خب لیکن منی ازی چیزا کسته یک دو گپ ما نوتیس کردم که در نظر از ما قد از شما کسته شیر کنم. البته نظرات از خود خوره دوستا میتونه قد نظر از ما کسته مخالف باشه، لیکن به هر حال یک گفتگوی مقصد از این ویدیو کسته چرکی فکر و نظر است دیگه. ما متوجه چیز وشمونم که در نظر از ما مفید ما آدم باید پروموت کنی. یک چیزی که در نظر آدم میتونه جامعه آذره را از هول میتونه نقصان برسنه. مطلب از خود یک نظر پیش نی دوستا میتونه مزید اکسپلینیشن بیره که ما مطلب ابزرویشن از ما میتونه غلط باشه و ما کسته تسلیشنم یا مطلب دوستا بگه که نه یار اینی گپ کسته واقعا کسته زردی چنجز شده داره. خب کدام واقع شده؟ یک ده واقعی که در کالورادوی امریکا شده. ما میخوایم دوباره زو کسته گپ دیمو یک ریزه نقطه است که ما میخوایم کسته دوباره زو ذکرش کنم. و دیگه کسته تقریری استاد میری است که در استرالیا شده. منی زو کسته و یک حل پیش نبری آذره، لیکن نموگه که حل را کسته مطلب حل بسیاری تر کلی است و ما مطلب تر توقع نمونم که مطلب اگه زادمی که اهل قلم اهل فکر است که وقت مطلب حل پیش منه حل کسته بگه که چطور موشه چطور هم باید کنی. نه مطلب تو باید یک مکانیزم خب برایش بگی. تو مطلب اگر یک کلی حل که بگی که مطلب برای یک تندور والا مگه یک رکشا والا مگه که آذرگو باید متحد چنه. مثلا عالیه میری مگه که مطلب آذرگو باید متحد چنه. چطور متحد چنه ایر کسته درباره زو گپ نمیزنه. بس ما کسته میره در دومنه سیکشن از ویدیو کسته میخوایم درباره زو گپ دیم. خب ویدیو دور دراز نشته مو کسته موری طرفی اصلی نکته کسته. خب مطلب منصوب کی قدرتی ما مطلب یوتیوب کستم تر توم کردم. منیزی کسته یوتیوب ریکمند کرد یک دنه از ویدیویی که آذرگو سالگردی با مزاریر در کالورادوی امریکا منیز مناو کرده. منیزو یک تصویر کسته برای ما دلچسب آمده. یک شورت حسی ازو کسته که یکو آفتش دنه نوجوان بچای آذره کسته کوڑای ازو ملیٹری والا نہیں از فوجی والا مطلب ملیٹری فوجی مطلب گاز زمانہ کسته مجاهدین کسته زیاده زو مبشد اونا کسته د دیس چسته فوٹی با مزاری د دیس چسته ور کسته فوتور سلوت نه مطلب دزما بسیار تر عجیب لگید. شاید کسته د نظر دوستا کسته که استن بی عیب معلوم نشنه، لیکن در نظر از ما عیب شیمانی چیز است. ما مقصد از ما تنقید نیست که ما بگم یاری نه کاری غلط کده. نه مقصدی از ما د منیزی است که ما بگم یاره معاشره که تو منیزو میشنی مطلب ما منیزی ملک شاید گو 14-15 سال ششتم و بگم که مطلب اینجا دیگه کمیونیتیز که است چرک امریکا خو صرف آذره نمیشنه. منیزی که است از هر سری دنیا قوم است، از هر اقوام از هر مذهب استن، هر کدام از ناس خود یک کمیونیتی جورنه و بعضی کمیونیتی ها که است پرسپشن چی بسیار خوبه. مطلب مردمایی که اینجا میشنه اونا که است بلیز نه در قراری اعتبار منه قد نه خوش ما داد ستت کنه چیزا کنه. بعضی یار که است خوش نمایه و این که است از خاطری مین وجهش از خاطر زیست که پرسپشن این ملک کم کسته از کابل کده مختلف است. بخشش باشه اگر ما اینجا مطلب کمپیریزنی کابل نو مقصد از ما لحاظی تمسخر نیست که مطلب ما میاره تو که مثلا کابل یک کمتر چیزه یا بالتر چیزه یا فرمسال چیزا نمونه. مقصد از ماست که خامخا دیگه نه فرمسال ما اگر از کویتا مادم ما خوشی مایی که مطلب بعضی امو قرار که ما در کویتا مقدم اینجا کنم، لیکن خو اکثر ازو خوبه لیکن بعضی اکسپکت ازو کسته میتونه یک نگاتیو پرسپشن برای کلی آذره کسته برای ازو کسته جور کنه یا مطلب نسل آینده از مو یاد بگیره و اونا کسته برایش چیزا کنه. خب بیل ما مستن کسته دنوان یک چند مثال میدم بور از طرف نگاتیو کسته مو بگیری. مثال طور پر منی امریکا کسته شما خبر نونایی که هالیوود فیلم تو کد حتی که اونایی که امریکا ویزیت لانه کده شما خبر استن که اینجی فیلمای مافیایی بسیار پاپولار است. شما
خبر هستن که یک از اسپانیش ورلد مایه، مطلب که از لاتین امریکا مایه، بعد یکی اونایی که مافیایی که مطلب اوریجن چی از سیسیلی مطلب از ایتالی بودن بنیاد چی البته فرق اردوش منیش چیز است. ما صرف یک فرق از خاطر میگم که پرسپشن منیزی چطور جور میشه درباره اردوش که است فیلم جور میشه. یک دنیش که است بسیار نگاتیو بسیار وحشیانه نشون میده، دیگهش که است نشان میده که مثلا فرق شده. ایتالیانز که است یا خوبی دارن که اونا که ماین اونا که است که اگر جرم منن منی حتی مجرمای هم اونا کلاسی است. اینج د امریکایی کانسپت بسیار که است امپورتنت است که مثلا تو جنتلمن والا یا لیڈی والا کانسپت که داره و خاص طور پر انگریزا بشک خودون ساده باشه لیکن این چیزا که است اونا خوش مای خاص طور پر اینا بلی یوروپیانز کی مای نه بلی یک پازیتیو امپرشن از خاطر زی در که یوروپیانز که است مور کلچرد آدم است، مور کلاسی آدم است. همزه خاطر ایتالیانز که ده اینجا که مای اونار تو کنه که حتی که مجرمایش هم که است خوب سود بود کده مای خاطرنوش خوب چیزا کده ماره مثلا تاوبال که موشن جایش که است خوب مناسب استن. همزه خاطر که است سیاست دانم قد از نه خوش مای تاوبال شنه فوتو بگیره تاوبال شنه چیزا دارن و هالیوود هم که است قچی چیزا میشن مطلب سپورتسمن هم قچی خوش مطلب خلاصه که است امو الیت پارتی معاشره که است جامعه که است اونا که است خوش ما قد از نه تاوال شنه چرا که اونا که است ماحولی چیزا که است کلاسی ماحول که است برای خود جوړ حتی که ما دروغه مجرمای است لیکن در مقابل چی مردمایی که از لاتین مای اونا که است خوش مای که مطلب مو چهره خشونت کستن شو بوده مثلا تیتوی خون شو بوده یا فر مثال یا دیگه مثلا که سمزو خشین والا که است برای خود فیس که است جور کنه خالو ای تعلق از نه که است قدزی چیزا که در کالرادو شد قدز منیزی چیز شد ازرگوی که تو از والا کورد مبشی فر مثال تو خسایه مثلا تو من یک سالون کده یا فر مثال د منی یک چیزا کدن اکن مسئله اینجا دوی که بسته که ویدیو از خو برو بدر میشه نه دیگه مردم هم خود رو میگن که مثلا تو که با مزاریر که مثلا که است تو چه زمانی بچه که مثلا چه زمانه مطلب یک امپریشن میلیتریستیک والا که تو میدی یک است یک مو امپریشنی که درباره آذر داره عموما او است که جذبه هم دردی که یاری قوم که است مظلومه هی قوم که است تای پای بودن اونو چیز که است تو از بلیش پس منی این کانسپت تو اتچ منی مو بری قد مجاهدین که است مجاهدین خوب پرسپشن نداره ماش مور بگم این صحیح مثلا در افغانستان شاید نه خوب معلوم شونه لیکن منی زی معاشره مردم که است چیزا که است شاید خوش نه مطلب این پرسپشنی اما مظلوم زدایی از بلی آذرمونه خو حضرت ابالی مظلوم است حضرت تمام تی پای است اونایی که آذرگوی که اینجا مادن پناه آوردن بشک د کابل هر چیز بودن یا فرمسال د کویتا هر چیز بودن د اینج که ماده توی گاده آماده برای سایلم آماده تو برای پناه آماده تو پناهگزین است دیگه فرمسال تو اینج که است توی وقت بنیادی مضبوط نداره د بنیادی حسی همدردی و د بنیادی ازی که تو به پناه بده اینج که است پناه گرفته دیگه اینجی از ولا چهره که برای صوت که تو نشو میدی او کسته مو مظلوم زدایی که از منی آذرمونه ام احساس همدردی که برای آذرمونه او برای آذر کسته بده و دوم کسته بچای ریزه که اونجا میشنه یا فر مثال دیگه اونا کسته او چیز را که میگن او اداپت منه استیستی کسته اون مو طرف کسته رجحان شما دیگه مزو خاطر ای د نظر از ما کسته ما مطلب دیگه حسایش مثبت ای که مثلا کسته مطلب که مطلب ما مزاریر یاد بود شیمونین یا فر مثال در گردگیریخ که جمع مشین یک حسی کمیونیتی که بریخ جورن این بسیار خوب است لیکن در نظر از ما باید منیزی والا محفلا باید پروموشنی او چیزایی که شونه حتی که در نام با مزاری یمی تر که میشه شما میگن یار مو کسته عدالت خواه هسته یا فر مثال کسته مو علم دوست هسته یا فر مثال کسته مو دیگه اون مو چیزار کسته شما اگر پیش کنین او یک امپریشنی که مثلا از منی برای کمیونیتی آذر جور میشه هم انگریزا کسته هم دیگه مردمای دیگه کمیونیتی از که اینجا میشنه که میگن یعنی این مردما کسته زحمتکش است علم دوست هستن عدالت خواه هستن و در عدالت خواهی منی امریکا بسیار رول داره اگر فرم سال تو در افغانستان شما کسته اگر تو عدالت خواهی میخواستی کنی تو کسته فارن ایجنت مو گفت یا فرمسال کسته تور بمبارد مشود یا فرمسال بلیت حمله مشود د اینج کسته مردم میخواد عدالت خواه باشه فرمسال تو دمنی اسکول سیستم از تو میخواد که مثلا تو عدالت خواه باشی و تیچرز پریفر میشه که تو عدالت خواه است تو که میدان سیاست مای تو عدالت خواه است تو پریفرد میشی دیگه اینج کسته مردم چرک یک پروگرسیو معاشره است عدالت خواهی کسته دیماند داره منیزی معاشره کسته پس
چهره عدالت خواهی خور که اگر شما پیش کنین او کست در نظر من مثبت‌تر است. چهره دانش خواهی خور شما اگر کنین برای آزره کسته، برای آینده نسل هم کسته، برای دیگه مردم هم کسته، او ایمپرشن در نظر من چیزا کن. در نظر ما یک گبی دلسوزانه ما خبر استم ویدیو از مرکز زیادتر آزرگویی کویته تو آزرگویی که فارسی زبان خوش داره که مطلب در فارسی گپ ده یا فارسی دری گپ ده اونا کسته گوش نمونه. لیکن به هر حال مطلب می پلتفرم ما دارم ما کسته توریوزی کوشش نم گپ خور برسنم. امید است که مطلب دوستا کسته ایر نگاتیو نگرم، ما مطلب خدا نخواسته سرزنش نمونم یا فرمسال کسته دوستا رو کم نمونم. مطلب یک نکته خیال کردم که در نظر از ما صحیح نبود، مطلب کسته مثبت نبود. شاید کسته مطلب مور دل مور مطلب تسلی شونه که مثلا اگر مو یک کوتی مجاهدین والا بوبش یک سلوت کنی با مزاریر این شاید مناسب باشه مثلا برای گلیای کویته یا فرمسال برای گلیای کابل کسته یا فرمسال حتی که در تهران. لیکن این چیز شاید در نظر از ما کسته مناسب نیست. یک مناسب چهره آزره یک مناسب امپرشن برای آزره کسته نیه. امیدم که دوستا دزی کسته ایر در مثبت انداز کسته توخ کنن، ایر کسته دگو نگاتیو کسته کانوتیشن بریش نندختن یا اصلا یک نگاتیو نگاه کسته ورتو نکن. خود دویم نگاه کسته درباره تقریر استاد امیری است. بسیار خوب تقریر ما کسته، بسیار خوش ممد دیگه بو کسته باشه مطلب دیتیل شی و باید برای ما کسته لیده ویدیو جور کنم. لیکن منی ازو کسته یک آخری نقطهش کسته چرکی ویدیو دور دراز میشه دیگه ما کسته صرف ام آخری نقطه کسته وقتی که میخواست تقریر ختم کنه دیگه ای کمپریزن آقای علی امیری کسته منی دو نسل آزره کسته. یک نسل بابا مزاری خود خبرن که دورانی که بابا مزاری بود اون چی کسته منی هزارجات کسته یک بلوک مجاهدین گروپ بودن دیگه مجاهدین گروپ کسته آزازرگور مگب میزنم منی هزارجات کسته اینا منی یک دیگه کسته سالا کسته جنگ کردن کشت خون کردن دیگه منی ازی کسته بابا مزاری رو گفتم شکی برارش قد بابیشی الله کسته ده منی ازی جنگای اندرونی که منی آزرش ده بوده شهید شده بوده دیگه نال مستن کسته باوجود ازو دیگه او مجاهدینی که از لحاظی تعلیمی کم بودن، از لحاظی اقتصادی کمزور بودن دیگه او از لحاظی سیاسی شعور مطلب کسته دزو لحاظ کسته نداشتن. لیکن باوجود ازو کسته باوجود ازی که من یک دیگه کشت خون بودن دیگه اونا کسته تمام ازی چیزا کستن اراده منن اینا کسته جایکی میشن متحد میشن تمام ازی کمزوره باوجود تمام ازی کمزوره خینا کسته متحد میشن یک حزب جورن درام حزب وحدت. لیکن آزرگویی که حال دزی دورسته مطلب ابزرویشن استاد امیری که ما بسیار زیاد خوش اومد آزرگویی که دزی دورسته یعنی د دور از موست باوجود از که از لحاظ اقتصادی مضبوط شدن مطلب صحیح خو نشدن ولی پاک داده نشدن لیکن کم سے کم ده حد خانوادگی که است ده نوع انفرادی که است بسیار مضبوط شدن. دویم از لحاظ تعلیمی هم کسته بسیار زیاد بچه از رگو کسته تعلیم یافته شدن خاص طور پر منی های ایژوکیشن کسته بسیار زیاد دخترو بچه از رگو کسته هستن و از لحاظ شعورم که مطلب شبکه‌های اجتماعی کسته یا مطلب سوشل میدیا هسته اینترنت هسته تا سلفون داره کامیونیکیشنز که میشه دی قسمت مردما ویدیو که تو اونه قص چیزا که تو اونه خامخا شعوری مردما کسته بالتر رفته مردما کسته دنیا رو بهترتر مفهمن بهتر قابل ازی هستن که انالایز کنه نسبت به نسل با مزاری. لیکن باوجود ازی پیشرفته کسته باوجود ازی که مثلا از لحاظ اقتصادی از لحاظ تعلیمی از لحاظ شعور از لحاظ کمیونیکیشن قد آزرگو زیادتر کمیونیکیت نقدی دی خب باوجود ازو کسته آزرگو کسته متحد نمیشن. خوالی آقای استاد امیری کسته یک گبر موگه که مد آزرگو باید منی خوب متحد شنن لیکن گبرین منش ختم منه ای که مطلب اون مکانیزم پیش کدو که مثلا آزر چطور متحد شنه یک توخ باید یک نقشه راه خبرش پیش کنی نه یک پاتوی خبرش نشان بده که یار مثلا تو اگر اینی استپس رو بگیری یعنی قدم ها را اگر تو بال کنی تو میتونی که است مردم را طرفی متحد شدو که است پیش ببری و آزرگو میتونه متحد شنه ای که مثلا تقسیم بندی هایی که از رگو خوش شمایه خاص طور پر د بنیادی طایفه و منطقه و زبان و لهجه و مثلا کسته دزی بنیادا که از رگو خوش شمایه اینی چیزا کس از منیشی اینار چطور میتنی تو اینی بریر کسته یا اینی راه بنداری یا اینی رود بلاکس کسته چطور میتنی از راه کسته پس کنی. خب
در نظر از ما چرکی مو در یک وتر دور میشنی که تمام سیل فون داره، تمام کست کامپیوتر داره. در نظر از ما قد یک مثالی که از مدرن تکنولوژی بگیریم، در نظر ما میتونیم بهتر اکسپلین کنی که این پاتویر تو چطور میتونی جور کنی، چطور مثلا یک نقطه نظر است، یک سجشن است. میتونه ما نقطه نظر از ما کمزور باشه، ضعیف باشه، شما میتونین از ما کده بهتر پیش کنی، بگی نه یار این راه که تو پیش منی کست قابل عمل نیست، اینی راه کست قابل عمل، اینی بهتر راه است. یا فر مثال کست این راه تو پیش منی خو اینی مطلب بعض نکات مثبت داره لیکن اینی نکات ضعف است. اگر این رو پس کنیم مقصد یزی چیزی که ما بگم یار اینی واحد سولوشن است، اینی بهترین سولوشن نه. فر مثال یک نقطه نظر است، ما تو یک راه برش نشون میدم، باقی کست شما میتونین رد کن، ریجکت کن، امند کن، بهتر طریقه پیش کن. مقصد این ویدیو می است که یک دیسکشن، یک دیبیت کست درباره زی جور شونه. خب بور کست اول طرف اکسپلینیشن سیاسی پارتی را اگر ما بگم که یک انالاگ از دمانی تکنولوژی که است، یک حساب کنو که یک همشکل چی، یا فر مثال کسته بگی که فر مثال کسته یک چیزی که مطلب اکویولنت از او است، هم وزن از او هم برابر از او دمانی تکنولوژی چیز است، او پلتفرم است. در نظر از ما که تو منم سیاسی پارتیایی که در دیگه دنیا خاص طور ما منی امریکا را که است، تو منم سیاسی پارتیایی که است بالکل مثل یک پلتفرم است. دیگه یال منی دنیای تکنولوژی پلتفرم چیز است. فر مثال شما که است فون آیفون اگر دارین، امو اپلیکیشن، امو آپریتینگ سیستم که شده دمانی آیفون است، اونو که است یک پلتفرم است بیسیکلی. یا فر مثال شما که است اگر گوگل پروداکت استعمال، بیشک فون شما که است میتونه از مختلف کمپانی باشه، میتونه سامسونگ باشه در عنوان مثال که است، یا خودی گوگل که است باشه، یا فر مثال که است از گو کمپانی چاینیز باشه، از گو کمپانی ایندیان باشه، از گو کمپانی باشه. فون چون میتونه از گو چیز باشه، لیکن آپریتینگ سیستم شما میتونه از گوگل باشه که ما در نام اندروید میگی. دیگه نال مثلا اندروید که است یک پلتفرم است. همین طور مطلب دیگه منده باشه یک زمان که است یک تهانوز است، مطلب ایمیل شرکت است، ما تهانوز که است استعمال مطلب یک سرچ انجن بود نام یاهو که است. حال شما اگر تو کنین نرمالی مو که است، یا که مثلا اپل که است سرچ انجن چه استعمال، یا فر مثال مو که است مایکروسافت استعمال می، یا فر مثال مو که است گوگل استعمال. لیکن علاوه از او اگر شما تو کنین یک بلوک سرچ انجن های دیگه هم که است میتونه است، یک بلوک آپریتینگ پلتفرم های دیگه هم که است. لیکن شما که است همیشه آدم که مردم موری یا که مثلا تو اپل استعمال نی، یا فر مثال تو یاهو استعمال نی، یا تو از گوگل را که استعمال نی، خوچری نار که استعمال منی. وجه از این خاطر است که این پلتفرم که است یک بلوک اپلیکیشنز داره. در دور از ما که است یک چیز دیگه هم ما یک مثال دیگه بدم که مطلب یکم مزید واضح کنه. فر مثال شما دور کریپتوکارنسی است، یک بلوک کریپتوکارنسی شما میشناسین. در عنوان مثال شما از بیت کوین خبر هستین، شما اتریوم خبر هستین، سولانا خبر هستین. در عنوان یک مثال مثلا پالیگان شما هستین. دیگه مثلا که است یک اولانچ است، یک بلوک که است میتونه شما که است در صدها دانه مختلف کریپتوکارنسی چیزا کن. هر از کدام از این کریپتوکارنسی که است اصل توکن است برای یک پلتفرم که است. دیگه منی از کدام از این پلتفرم چقدر ویلیو داره. مثلا چرکی ما از خاطر از کریپتوکارنسی رو بردم که ارزش را شمار نشودم، چرکی ما کانسپت ارزش در قراری مفهمه، تصور ارزش را مردم در قراری مفهمه که هر چقدر که دلار ویلیو که تو برزو میز نونام هو اینی قدر ارزشمند است اینی چیز که استم. دو خاطر ما مسئله کریپتوکارنسی رو بردم، گفت درباره گوگل و مایکروسافت و اینا زدم، لیکن آوردم آخر در زی بنیاد که مت پلتفرم را که کانسپت پلتفرم را و تعلق از او را قد اپلیکیشنز را شمار کسته بگم. خب یا مثلا کسته اتریوم کسته، یا فر مثال بیت کوین کسته در تاپ کریپتوکارنسی هستن. وجهش از خاطر دوست که پلتفرم که اینا داره منیز پلتفرم یک بلوک اپلیکیشنز است. دیگه هر چقدر که یک پلتفرم که است کلو اپلیکیشنز را اترکت منه، بس همو قضو کارآمد چه زیاد میشه، همو قضو استیبل میشه، همو قض که است او دوامدار میشه.
همون قصد که است او ارزشمند میشه، همون قصد که است او دلار ویلیوش چرا که مردم ترست نخو اینی که است مندنی است کارآمد داره باز امزو خاطر که است مردم همونش اینوست زیاد نه باز امزو خاطر باز او ارزشمندتر میشه. دیگه نال تو کو این یک پلتفرمی که میخواد اینوستمنت را کش کنه، یوزیبیلیتی کنه، زیاد مردم او رو یوز کنه، استفاده کنه، ارزشمند شونه، دوامدار شونه، او که است دبلی چیز است بلی زوست که او چقدر پلتفرم چقدر اپلیکیشن دبلی زو پلتفرم ها که است جور میشه. خو اپلیکیشن چیز است؟ اپلیکیشن ها که است شما تو کدن که یک استودنت هم که است اپلیکیشن جور منه فر مثال یک استودنت که است ما اینی طریقه استدی نم او که است طریقه کار استدی خورد بنیاد یک اپلیکیشن جور یک ورزشکار که است دبریزی که مثلا ما چطور ورزش منم چطور سلامت بدن خونم یا چطور استمنی خور زیادم یا چطور بدن خور مسلس خور تون شر جورم او که است د بنیاد زو یک چیز جور نه. یک اکتر که است بری زو جور نه، یک تیچر که است بری خود اپلیکیشن جور نه، یک دکتر که است اپلیکیشن بری جور نه، کمپانیا که است بری خود اپلیکیشن جور نه. یعنی مردم از مختلف بکگراند کسته، مردم کسته از مختلف لیول ایژوکیشن کسته، یا مردم از مختلف سر دنیا کسته. چاینیز هم اپلیکیشن جور نه، ژاپنیز هم کسته جور نه، یک پاکستانی یک انډین هم کسته جور نه، یک افریقایی جور نه، یک عرب هم کسته جور نه. دیگه اون مردم کسته د مختلف جاشتن د مختلف لیول کسته اونا کسته متر گفتم که یک استودنت هم جور نه، یک دن کمپانی هم کسته اپلیکیشنز جور نه. حال دیگه نالج وایز ریسورسز وایز مطلب اکسپریانس وایز اینا خو مردش زمین آسمان فرق، لیکن تو مطلب اپلیکیشن جور نه. دیگه ما متر اینال کسته ما یک اکسپلینیشن که کدوم اینال کسته موری درباره از پاتوی کسته یا فرمسال کسته او سجشنی که ما میخواستم بگم که در زی دور که مطلب تو میخوای آذر متحد کنی چطور تو آذر متحد منی مو چرا مطلب در دوری بابا مزاری کسته آذرگو تنیست منی متحد چنه چرا در زی دور کسته نتنیست. مطلب ما ابزرویشن از خود پیشنم تو که سیاسی پارتی یک پلتفرم است. در دور بابا مزاری وقتی که حزب وحدت جور شد، حزب وحدت یک پلتفرم بود که منی زو مختلف سیاسی گروه ها کسته پارتیسیپیت تنیست و منی زو خاص طور پر منی غرب کابل که منی دفاعش بدن خو عام آدما منی زو پارتیسیپیت کردن. دیگه وقتی که تو عام آدما منی ما دید مثلا مکسته و چما خریزه بدی د کویته کسته اینا کسته ویدیوهایش میورد کسته نشون میداد مردم جذباتی میشد دونیشن میداد یا بعض مردم کرتا مرافت دیگه اینال تو کنو اونجا چیز بود که مردم میتونست پارتیسیپیت کنه. در دور از ما چرا مطلب سیاسی گروه های ازرا سیاسی پارتی های ازرا از این چیز کسته محروم شدن، این چیز کسته در اینجا ناکام شدن یا چرا کسته متحد دور نمیشن، چرا که اونا یک پلتفرمی که اینا جور منن یا فرمسال یک چیزی که جور منن او کسته صرف یک چند آدم کسته جمع میشن یا یک مخصوص گروه جمع میشن یا یک مردم یک علاقه یک مردم یک منطقه کسته در منیزو کسته جمع میشن. این میخ ناکام است. ناکامی از او وجه است که او پلتفرم که ممکنه که مثل یک بلوک سرچ انجن است، یک بلوک پلتفرم های دیگه است، لیکن مردم چرا استعمال نمی‌کنن؟ اونجا اپلیکیشنز محدوده، بسیار کم اپلیکیشنز داره، پس بسیار کم مردم دیولپرز اترکت میتونن. دیگه مثلا از خاطر از سیاسی گروه های از چیز داشتن فرض مثال حزب وحدت محقق جور شد یا حزب وحدت خلیلی جور شد، خیلی خاص حلقه خاص بوده که خاص مردم کست گرد از نبود. دیگه اونا کست مردم د عنوان یمی تر د گفتاری علی امیری کست اونا د عنوان رعایت کست تو اونه د عنوان فالوورز کست تو اونه د عنوان ایکوالز خو تو اونه من د عنوان چیزا نمونه که اونا پارتیسیپیت کنه اونا منیزو کست حصه بگیرن. اینی کست ناکامی است. یا اگر تو میگی آزرگو متحد شونه خود بنیاد چیز متحد شونه برای چیز که است متحد شدن دیگه اینو نو چیزی که است از قول که است غیبه دیگه نال مثلا اگر تو میخوای آزرگو اگر میخوای واقعی متحد شونه او تر نمیشه که تو خالی نعره دی بگی بیا متحد شو بیا متحد شو بیا متحد. تو یک پلتفرم که جور میشه که اون منیزو پلتفرم تمام شمولیت بیتنه، یک استودنت هم بیتنه فر مثال کسته یک پروفیشنل آدم هم بیتنه، یک آدم از کابل هم بیتنه، از کویت هم بیتنه، هر جای کسته او بریز خود کسته او دیگه او کسته همه که من گفتم که مثلا یک چیزه کسته یک پلتفرم است اندروید یک پلتفرم است دیگه او خود یک اپ استور داره، هر کس اپس کسته جور میتنه و او اپلیکیشن کسته چرکی استفاده داره یوزفول است، هر کس کسته زو استفاده جور میتنه. خب ایخ مطلب یک کلیگویی دیگه. اینال مثلا اگر تو بگیار خو سیاسی پارتی اپلیکیشنز خو تو خبر دیگه اگر تو کودینگ یاد داری خو تو کود منی تو کسته گایدیه داری یک ایده داری که تو بگیار ما میخوایم اینی یک چیز کارآمد است مردم میتونه میر کسته استفاده کنه خو تو موری یا تو خود تو کود یاد داری یا تو فرض مثال مور پیش پروگرامر میگه خو اینی ما ایده اینی ایده کسته تو بریم زی کسته پروگرام کنه تو مطلب بریم زی یک پروگرامینگ کنه یا بریم زی یک اپلیکیشن جور کن. وقت تو ایده خورده یک پروگرامر است، پروگرامر کسته برای تو مطابق ایده تو
پروگرام منه یک اپلیکیشن جور نه بس تو اپلیکیشن کسته اپلود منی دیگه مثلا کسته تو لانچ منی بله پلتفرم ایر موچ طور میتونه د منی دنیای سیاست بری مثلا کسته د بنیادی چته کسته د دور از مو که فرم سال ما متر کی تمامی باز ما مطلب گپ خو ریپیت نم کی د زی دور هم مردما کمیونیکیشن خوب است حال مثلا شما فیسبوک میگن مسنجرز فری است مردم گنٹه گنٹه کسته ویدیو کال نه فرم سال وایس کال نه چند نفری کسته یک جای کی کسته منیخ مشر خود ارتباطات آسان شده تو تمام جای دنیا که تو لایو رفته میتن لایو استریم مردم ما خالی کمیونیکیشن آسان شده مردم از لحاظ ریسورسز هم خوب شده مردم کسته از لحاظ اقتصادی بهتر شده از لحاظ تعلیمی هم خوب است مردم کسته قدیدی کمیونیکیت میتن ده های لیول کسته منی دی کمیونیکیت میتن خب باوجود از این چرا کسته فرم سال نمیشه چرا که پلتفرم نیه اگر فرم سال گودن آزرد دبری گو نقطه کسته یا فرم سال دبری گو اکسپکتی جامعه کسته و پریشان است یا کنسرن است او خبر نی که یار مای کنسرن خور کسته یا بریزی پریشانی خما مثلا کسته چطور کار کن ما هر روز که تو فیسبوک واز کنی هر روز که تو سوشل میدیا یا شبکه اجتماعی که تو وازمونی خود تو میگرنی مردم کسته درباره مختلف موضوعات گپ میزنه که مثلا ما درباره این موضوع پریشانم وری استم یا کنسرن استم وزو کسته درباره زو کسته گپ میزنم گو مردم باندې درباره این گو کار کنه او مردم درباره این کار کنه خالی او مردمایی که تو میگه او مردم باید درباره این کار کنه او مردم چطور کار کنه دیگه اونور کسته میگه اپلیکیشن اگر تو فر مثال یک آدم استی تو درباره یک حصه جامعه آزره تو میتونه او جامعه است تو کسته د مشهد باشه او جامعه میتونه د کویته باشه میتونه د کابل باشه او میتونه د استرالیا باشه د امریکا باشه د گو جای باشه هر حصه جامعه آزره اگر گو کس میگن یا خود زرجات باشه اگر گو اکسپکت تو میگنی گو expect concerned است تو درباره شی تو میگیار یعنی حصه کسته من جامعه مو کسته باید حل شونه و تو خود تو یک حل کی تو داری بریزو تو چیکار نه نارملی د منی جامعه غربی از خاطر زو پولیټیکل پارتی کامیاب مردمایی کی از مختلف بیکگراند از مختلف مذهب چیز است که اگر تو کنسرند است تو بریزو کسته یک پولیټیکل اکشن کمیټی جوړ میتونه تو میگیار یعنی ایده یعنی مثلا یعنی ما درباره کنسرن دستم یعنی میتونه حل شونه بس برای تو چیکار که مردمای هم خیال خورد تو یک جای جمع منی بزنال مثلا تو مردمای هم خیال تو جور کردی تو برای فند جمع منی مردمای هم خیال تو برای که جمع کردی بس تو میتونه آدمایی که آواز تو جور شنه تو میگه یعنی آدم مناسب است یعنی آدم که است میتونه هم خیال موسته هم مطلب گپ زده میتونه هم ریپرزنټیشن میتونه تور میتونه چیکار کنه که بیکاپ کنه یعنی قز مردمای هم خیال نه تو پس پشت است استادم شی ریسورسز وسایل پس پشت از استادمونی بازو که است وایس است جور میشه آواز است جور میشه د کدام جای چرکه مثلا د امریکا ما مثال شد من خود دوهی پارتی است اکچولی دموکراتس است یا فر مثال کسته دیگه ریپابلیکن است باز اونمو آدما کسته د منیزو پارتیا مورا تو منیزو پارتیا رینی چرکنج منی این انترا پارتی اول انتخابات میشه تو منیزو رینی بازو کسته اگر اونجا کامیاب شد د نیکست استیج اگر کامیاب شد د منی حکومت مورا بازو بریستو کسته آواز جوړ میشه اینی تو مثلا اینجا یک مکانیزمی چیز جوړ شده یک مکانیزم برای اتحاد جوړ شده دیگه نه مثلا اگر از رگو میخوای برای چیز جوړ شنه اینمی کلچر اگر تو پروموت کنی یعنی طریقه کار این مثلا فرم سال ما اگر درباره گو ایشو کنسرند استم بس اول کسته تو بیتنی او کنسرن کسته تو بیتنی اکشن کمیټی بریزو کسته جوړ کنی تو مردمای هم خیال جمع بیتنی تو پلیټفارم کسته بر چیز مثلا کسته تو بریزو فندینگ جمع کنی تو پراپر آدم جوړ کنی که پراپر وایس تو جوړ شنه او وایس تو کسته د منی جامعه حاضر کسته بای اینی مکانیزم رو تو چطور تیار میتنی نستن اگر حاضر گو منی از خود یک انجمن جوړ نی یا فرم سال یک پارتی جوړ منی یک چیز جوړ نه باید اینی حصہ جوړ کن که منی زو پارتی شم کسته مردمای کی تروی چیز ماشه یک وایسی یک حصه آواز یک حصه یک آواز یک طبقه جامعه است او باید منیزو آماده بیتن منیزو کسته پارتیسیپیت بیتن اونو تر کسته تو متحد میشه که اگر مردما خبرش نیار مثلا یعنی یک پلتفرم است منیزی پلتفرم اگر فرم مثال یک مکانیزم داره که اگر یک حصه مردما یک آواز کی داره یا پس پشت چیز داره هم میتن حصه زیشن و د بنیاد او پلتفرم مزید مضبوط نه مزید پالیش منه مزید کسته پس پشت استادم شکور بیتن منی ریلیونت حکومت جوړ کنو او حکومت دستو میتونه د پاکستان باشه حکومت دستو میتونه
د یوروپ باشه، د امریکا باشه، او میتونه فرمسال کسته د افغانستان باشه دیگه اون هستن باز بعد اون دیگه نسبت چی کسته تو اومدن اینی تر تو میتونی برای خود کسته ازرگو برای خود یک مکانیزم جور کنه خو دور حزب وحدت خو نمانده دیگه مثلا کسته چرک اینجا دیگه جهادی گروهانی که اونا مثلا کسته سردمونیزو کلانایش جیکیش نو او کسته فالوورز کسته اونار فالو کنه دیگه اینجا مردم کسته د دور ازمو کسته مردم زیاتر اندیویدوالیستیک کسته همونطور که مردم اگر سطح اقتصاد چه مضبوط شده اگر سطح خاندوش جور شده بس حس اندیویدوالیسم چم زیاد شده حس ازی که مثلا ما خود ما یک فرد هستم یک شخص هستم یک آواز هستم دیگه حس ازیم زیاد شده در زی دور اگر تو میخوای اتحاد کنی تو باید اندیویدوالز را کسته منیزو کسته امپورتنس شده خیال کنی دیگه تو نمیتونی صرف در صورت گروهی بوری صرف در صورت منطقه‌ای بوری که یار مردم یک منطقه باید یک جایی کشنی مردم که یک سابقه گروه یک سیاسی پارتی داشته مکسر در بنیادی یا مردم که صرف یک لهجه میزنه تو باید کردی اینش که صرف باید آوازای مؤثر کسته آوازایی که سولوشن در آوازایی چیزش داشت اونزو اگر تو میتونی باز تو کسته میتونی برای کامیاب شنی خب مثلا این ایدیا تا هنوز فول پالیش شدنیه تو میتونی ما مثلا یک ایده برایش پیش کردم دیگه باقی کسته شما میتونین بهتر ایده داشته باشین بهتر چیز داشته باشین دیگه مقصد از این ویدیو هم کسته همو هستم خود دوستا زیادتر وقت شما را میگرم مای روزه است امیدم که مطلب از این چیزا کسته از این گوش شما کسته یاد گرفته باشین تشکر